مجرم استم به نام قوم هزاره، بکشن کشتن ما گناهی نداره. بخوانن ما را کافران مطلق، ولی میپرستیم ما خدای شما را. شده جدا بستتان از انسانیت، تیر بار کردن آدمای بی‌دفاع را. گوشایتان پر از فتنه و دروغ است، تعصب پرستین و گم کردن خدا را. زدین قطع کردین شاخه های ما را، اما درخت ما باز هم جوانه داره. کردین تیر بار و انتحار و انفجار، جهاد و دین گفته آدمای بیگناه را. نمیرسه ناله های ما به گوش کس، نیست هم درک کنه درد ما را. به جرم مذهب و قوم محکومیم، همیشه حق ما در اینجا پایمال است. تا به کی غربت ببینیم در وطن، جوانای ما بگیره جا بین کفن. تا به کی ترس باشه بین سینه های ما، تا به کی باشه مظلوم و متهم. نیده ضد دین استمون ضد بیرق، ما افغان هستم بچه هزاره این ملت. تاجیک و پشتون و ازبک باشه سر چشمم، تعصبی نیستم گپایم کلش حق است.